الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، در برنامه گذشته یک موضوع بسیار مهم و شیرینی را آغاز کرده بودیم که موضوع تاریخی بود و در تاریخ بشریت یک حادثه خیلی بزرگی بود که رخ داده است و ما به تفصیل از او پرداختیم و او را انشاءالله تکمیل میکنیم. حادثه اسراء و معراج. حادثه اسراء و معراج. این موضوع را در برنامه گذشته آغاز نمودیم که این حادثه یا این معجزه پیامبر علیه السلام در بیداری صورت گرفته. بعضی فکر میکنن یا بعضی تصور میکنن یا بعضی روایت ضعیف است که در خواب صورت گرفته. وقتی که در خواب باشد او معجزه نیست، هر کس خواب میبیند. شاید کس خواب ببیند به آسمان ها بلند شده باشد، میپرد، از یک جای به جای دیگر خیلی به سرعت میرود. پس خواب که است او معجزه شده نمیتواند. این حادثه در بیداری صورت گرفته است، یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم بیدار بود و همه این جریان سفرش را مشاهده نمود و این دو سفر بود، یکی سفر زمینی بود، یکی سفر آسمانی بود که همش در یک بخش از شب صورت گرفته است. به شکل مختصر همون معلومات گذشته را چی میکنیم؟ خدمت شما اعاده میکنیم که اهل سیرت میگویند که حادثه اسراء و معراج قبل از هجرت پیامبر صلی الله علیه و سلم به 1 سال بود، یعنی در سال 12 بعثت این حادثه رخ داده است. و این حادثه بعد از سفر پیامبر صلی الله علیه و سلم به طائف، وقتی که به طائف رفت اونجا اذیت شد، برگشت. در مکه هم کسی نبود که پیامبر علیه السلام نوازش کنه، با او استاد شود و دردهای از او را دور بسازه. یعنی در یک حالت بسیار سختی بود که پیامبر علیه السلام قرار داشت. اهل مکه او را راندن، اذیت کردن، متهم ساختن. اهل طائف او را راندن، او را اذیت کردن، تکلیف ساختن. پس رسول صلی الله علیه و سلم من حیث انسان به این نیاز داشت که باید کمی نفس راحت بکشد. نفس راحت بکشد. اما بود که خداوند متعال برش این سفر بزرگ، این سفر زیبا را مهیا می سازد که پیامبر علیه السلام از یک سرزمین به سرزمین دیگری برود و از اونجا با آسمان ها برود و هر آسمان مشاهده بکند. در هر آسمان پیغمبر را می بیند و بعد از او جنت و دوزخ را می بیند، بیت المعمور مشاهده می کند، سدرة المنتهی را مشاهده می کند، با پروردگارش ملاقات می کند و از اونجا هدیه نماز چی می کند؟ از خداوند می آورد برای امتش. این چیز یک سفر خیلی زیبایی بود که برای پیامبر صلی الله علیه و سلم به خاطر ترویح النفس این چیکت خداوند متعال مهیا ساختی سفر. پس این حادثه قسمی که ظهوری گفته است در سال 12 بعثت صورت گرفته است و در ماه رجب در 27 شب 27 ماه رجب این حادثه چه واقع شده است. امام بخاری رحمه الله در صحیحش میگوید، این حادثه را برای ما شرح میکند. میگوید که پیامبر صلی الله علیه و سلم در خانه ام هانی بود که به شکل خواب بودن، یعنی با پشت سر افتاده بودن که یک بار سقف اتاق باز شد و از دو فرشته به شکل انسان با این آمدن و پیامبر علیه السلام با خود بردن به کجا؟ به حطیم، که حطیم به چی است؟ یعنی به کعبه وصل هست. در اونجا بردن. میگه از اونجا چی کردن؟ یعنی چاه یا چشمه زمزم هم هست. میگه پیامبر علیه السلام سینه‌اش را پاره کردن، قلبش را بیرون نمودن و او را با آب زمزم شستن و او را پر از حکمت و ایمان کردن. این چی بود؟ یعنی این حادثه قبل از اینکه اسراء و معراج صورت بگیره این واقعه صورت گرفت.
در اینجا یک نقطه قابل یادآوری است که شق و صدر، این را امام بخاری نقل نموده است. در کتاب‌های تاریخ ذکر شده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم 2 بار شق و صدر شده است. یکی در طفولیت زمانی که در صحرای بنی سعد بود، خداوند قلبش را توسط جبرئیل علیه السلام چی کرد؟ یعنی سینه‌اش پاره کرد، قلبش کشید، او را شست، دوباره به جایش برگشتاند. میگه این شق و صدر به معنی ازی بود که خداوند قلب پیامبر علیه السلام یک نوع نیروی ایمانی، معنوی و روحی داد تا این چی را، این رسالت بزرگ را حمل کرده بتواند. ما میگیم یک یعنی مثال عامیانه است که میگه فلانی قلبش خیلی قوی است، فلانی قلبش خیلی ضعیف است. یعنی کسی قلبش ضعیف باشد او خیلی چیزهای بزرگ متحمل میشد، اما کسایی که قلب ضعیف است چی میشد؟ او خیلی انسانهای ترسو می باشند. خداوند متعال قلب پیغمبرش را پر نمود از حکمت و ایمان و به خاطر آماده شدن این رسالت بزرگ الهی. حادثه شق و صدر دومی که رخ داد قبل از حادثه اسراء و معراج است که فرشتگان آمدن و او را شق صدر کردن، قلبش را با آب زمزم شستن و او را پر از ایمان و حکمت نمودن. میگه به خاطر چیست؟ دری چه حکمت بود دوستا؟ ببینید انسان من حیث انسان توانایی های محدودی دارد. انسان توانایی محدودی دارد. یا مثلا انرژی که خدا برای انسان داده است در وجودش یک انرژی بسیار محدودی هست. مثل یک تشبیهش بگویم امی چارج که از چارج موبایل یا چارج مثلا کامپیوتر یا لپتاپ یا دیگر چیزها، این چارج یک مدت زمانی دارد، یکی 1 ساعت، یکی 2 ساعت، یکی کمتر بیشتر، اما بیتریش که است توانایی چی دارد؟ خاص دارد. انسان عین چیز است، یعنی بعضی توانایی خیلی زیاد دارد، بعضی توانایی خیلی کمی دارد. ولی انسان من حیث انسان یک مخلوق ضعیف هست، یک مخلوق ضعیف هست. وقتی که میگه موسی علیه السلام از خداوند خواست که ربی ارنی انظر الیک قال لن ترانی، موسی علیه السلام تقاضا کرد من حیث انسان، موسی علیه السلام انسان بود مثل ما شما واره، ای پروردگار من یک آرزو دارم که تو را ببینم، ربی ارنی انظر الیک، برای ما خدا نشان بده که تو را ببینم. خداوند گفت که لن ترانی، تو مرا دیده نمیتونی، هرگز دیده نمیتونی. بعد از گفت که اگر توانایی دیدن مرا از تو که یک مخلوق بزرگتر داشت تو هم مرا دیده میتونی. فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا و خر موسی صعقا. میگه ای موسی ببین طرف کوه که از تو کرده هزارها بار قوی تر هست، کوه او توان دید مرا ندارند که تو توان دید مرا داری که از گوشت و از استخوان آفریده شدی. اما میگه خدا بسیار یک تجلی کمی کرد که کوه چی شد؟ میگه ریز ریز شد. دکن یعنی کوه بخیر ریز ریز شد. این چی معنا دارد دوستان؟ یعنی کمی اگر از نگاه عقل و منطق یا حکمت ها، درس ها و اندرس هایی که دی مسائل سوره اگه اشاره بکنیم است که خداوند برای موسی علیه السلام توانایی دید ذاتش را نداده بود. یعنی انسان نمیتواند که خدا را در این جهان ببیند، خدا متعال. چرا؟ به خاطر اینکه جسم انسان توانایی از این ندارد. اما خداوند متعال این توانایی را برای انسان در بهشت میدهد که اهل بهشت خداوند متعال میبینند. یتراءون ربهم کما ترون القمر لیلة البدر، یعنی مثل که شما امی مهتاب در شب 14 میبینید، وقتی که بدر شود، این قرص کامل شود، شما را همتان میبینید. میگه خداوند هم در بهشت میبینید. چرا؟ در چه حکمت است؟ خداوند برای موسی علیه السلام میگه که تو مرا دیده نمیتوانی در دنیا، ولی در حدیث آمده که اهل بهشت خداوند دیده میتوانند. مختصرا خداوند در دنیا انسان، جسم انسان یا وجودش را این توانایی نداده است که
خداوند متعال دیده بتواند. یعنی جسم ما یک توانایی کمی دارد، اما در بهشت بازی توانایی را برای انسان میدهد که خداوند بسیار به آرامی ببینند بدون هیچ مشکل. این موضوع رو به خاطر از یادآوری کردیم دوستا که شق و صدر قبل از حادثه اسراء و معراج به خاطر صورت گرفت که پیامبر صلی الله علیه و آله انسان بود. این سفر بسیار سختی هست، یعنی از نگاه زمانی و مکانی، یعنی از نگاه زمانی اگر انسان از این نقطه به اون نقطه برسد چقدر مسافت را طی میکند. از زمین به آسمان برسد چند میلیون سال هست و این بسیار به یک سرعت خیلی زیادی صورت میگیرد، به یک سرعت خیلی زیادی این حادثه صورت میگیرد. آیا جسم پیامبر صلی الله علیه و آله توانایی زیر داشت که این سفر تحمل بکند؟ نه خیر. لذا شق و صدر صورت گرفت تا این نیرو یا انرژی را خداوند متعال در قلب پیامبر صلی الله علیه و آله در جسمش ایجاد کند تا این سفر متحمل شود. شما اگر دیده باشین بعضی همی طیاره ها یا هواپیماهایی که بسیار سریع است یا هواپیماهای جنگی که ما میگیم طیاره‌های جت چقدر سریع می باشد، در اونجا هر کس پرواز کردن نمیتواند، یعنی جسمشان این توانایی را ندارد. اما بعضی انسانهایی که ترینینگ شدن و تمرین کردن، مشق و تمرین کردن، اونها باز به بسیار سادگی سفر کرده میتونن. لذا خداوند متعال این حادثه شق و صدر برای پیامبرش چی کرد؟ یعنی این حادثه صورت گرفت تا این سفر به آسانی چه بکند؟ بپیماید. موضوع دیگه است که ابن حجر عسقلانی میگوید که تمام آن چیز که در رابطه به شق و صدر و بیرون نمودن قلب پیامبر علیه السلام و شستن از او میگه صورت گرفت، این چی است؟ میگه این یک کار مستحیل نیست، یک کار ممکن هست. یعنی اگر ما در عقل خود چی بکنیم، میره تا و پیچ بدهیم، در نتیجه میرسیم که همش از جانب خداوند است. خداوند وقتی که جهان بزرگه با این اسرارش آفریده هست، شق و صدر و حادثه اسراء و معراج بسیار یک چیز کوچکی هست در رابطه به مسائل جهان. یعنی آسمان ها را کی آفریده است؟ خداوند. در فضا تمام کائنات فضایی را کی آفریده است؟ خداوند. زمین کی آفریده است؟ خداوند. زمین، آفتاب، مهتاب، انسان، همش خداوند متعال آفریده است. پس خدایی که این جهان با تمام بزرگی و خردی و نظم و نسقش آفریده است، پس آیا ممکن نیست که حادثه اسراء و معراج هم یک جزء از واقعات تاریخی مقطع زمانی بشریت باشد؟ ممکن هست. هیچ چیز یعنی قابل از این نیست که ما از اون منکر شویم یا او را ناممکن بگوییم. لذا ابن حجر عسقلانی هم میگوید که تمام این واقعاتی که شق و صدر بود و قلب پیامبر صلی الله علیه و آله میگه بیرون کرد و رو شست، میگه باید ما سر تسلیم به او بگذاریم و این چیز ناممکن نیست بلکه ممکن هست، چرا که همه از جانب خداوند شده است. میگه صورت گرفته است. بعد از او چی صورت گرفت؟ بعد از او میگه جبریل علیه السلام آمد و یک حیوانی که او را براق میگوین و که از این حیوان از اسب کوچکتر و از الاغ بزرگتر هست، میگه وقتی که قدم خود را میگذارد در آخرین اندازه دید، در آخرین اندازه که انسان رو میبینه در اونجا یک قدم خود را میگذارد. مثلا وقتی یک اسب میدود چه قسم میدود پای خود را یا دست خود کجا میگذارد، چقدر مسافت را طی میکند. براق میگه طی کردن مسافش به اندازه دید انسان است. دید تا چه اندازه است؟ به اون اندازه یک چی میکند؟ یک قدم خود را میگذارد. ایتضع خطواتها فتصل الی مد بصرها. میگه بود که براق آمد و پیامبر صلی الله علیه و آله بالایش سوار شد و جبریل علیه السلام هم با معیت از او بود و بعد از او میگه همون بود که از مکه به طرف بیت المقدس شد، میگه حرکت کرد. یعنی سفر زمینی پیامبر صلی الله علیه و آله توسط براق بوده، توسط براق بود. باز بعد از اون میگه براق بسته میکند، بعد از اون سفر چی میشود؟ سفر عروجیش آغاز میشود. میگه بعد از او پیامبر صلی الله علیه و آله با جبریل علیه السلام به طرف آسمان ها سفرشان را آغاز نمود. میگه در این مسافت تمام چیزها را پیامبر علیه السلام دید.
و در وقتی که به آسمان ها رسید، آسمان اول، اونجا آدم علیه السلام دید و ارواح شهدا را دید که طرف راست آدم علیه السلام بود و ارواح بدبختا را دید که طرف چپ پیامبر علیه السلام چی بود، آدم علیه السلام بود. بعد از او باز میگه به آسمان دومی رفت که در اونجا یحیی و عیسی علیه السلام دید و بعد از او به آسمان سومی رفت که در اونجا یوسف علیه السلام بود، به آسمان چهارمی ادریس علیه السلام بود، به آسمان پنجم هارون علیه السلام، ششم موسی علیه السلام و هفتم ابراهیم علیه السلام بود. هر پیغمبری که پیامبر علیه السلام دید بالایشان سلام کرد و او را خوش آمد گفت. بعد از اون میگه به سدرة المنتهی رفت و بیت المعمور دید و در اونجا باز با خداوند متعال ملاقات کرد و مختصرش هم بود که خداوند متعال برش 50 نماز به شکل هدیه برایش دادن که بالای تو بالای امتت فرض است. بعد از او حادثه که 50 نماز به 5 نماز رسید، پیامبر صلی الله علیه و آله بین خداوند و موسی علیه السلام چند بار رفت و آمد کرد. موسی علیه السلام گفت که 50 نماز خیلی زیاد است، از خداوند تخفیف طلب کن. پیامبر صلی الله علیه و آله رفت 5 نماز تخفیف شد، بعد از او رفت آمد تا که به 5 نماز رسید. بعد از او باز هم موسی علیه السلام گفت که یا محمد این 5 نماز هم زیاد است، برو نزد پروردگارت از این بیشتر تخفیف طلب کن که کم شود. رسول صلی الله علیه و آله گفت که انا استحی، من دیگه از خداوند حیا میکنم که از این بیشتر چی بکنم، رفت آمد بکنم. یک نوع احساس حیا برش پیدا شد. میگه از خداوند برش صدا شد که ای محمد این 5 نماز است که بالای تو بالای امتت فرض شد، ولی اجر و پاداش 50 نماز برایتان داده می شود. پس هر نماز در مقابلش 10 نماز اجر و پاداش انسان میگیرد. اگر یک نماز خواندین به ایمان است که شما 10 نماز خواندین. پس هر مؤمن روزانه 5 وقت نماز میخواند ولی اجر و پاداش 50 نماز خداوند برایش میدهد. این از عظمت و بزرگی چیز این امت است که خداوند متعال این فضیلت برای این امت داده است. بعد از اون میگه چیزی که رخ داده بود که میگه برای پیامبر علیه السلام 2 گلاس یا 2 لیوانی که در یکیش چی بود، شیر بود، دیگرش شراب بود. میگه برش عرض شد و کدامش انتخاب میکنی؟ میگه پیامبر صلی الله علیه و شیر انتخاب کرد و براش گفته شد که تو فطرت انتخاب کردی، یعنی چیز خوب انتخاب کردی که تو و امتت راهیاب میشوین. اگر شراب انتخاب میکردی و تو امتت می گمراه میشدین. بعد از میگه پیامبر صلی الله علیه و بهشت دید و در بهشت 2 نهر را دید، 2 دریای را دید و همچنان میگه آتش جهنم دید و خازن آتش جهنم دید. کسایی که سودخور بودن، کسایی که اموال یتیم ها را خورده بودن و دیگر اهل جهنمی که اونها تعذیب میشدن، همش پیامبر صلی الله علیه و آله دید در این شب. بعد از باز دوباره برگشت. این چی بود دوستان عزیز؟ تقریبا به شکل مختصر همین حوادثی بود که در شب اسراء و معراج صورت گرفته بود و بعد از وقتی که به زمین برمیگرده با قومش روبرو میشد و او را خدمت شما عرض کردیم. انشاءالله درس ها و اندرس هایی که در این واقعه بود او را در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنیم. امید است که بهره برده باشین. خداوند متعال برای ما شما ایمان راسخ، عقیده قوی را نصیب بکند. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.